حسب روایات و جمع بین روایات مشهور استفاده کردن مغرب نه غروب، بعضی گفتن غروب لازم نی مغرب، مستحب تأخیرش تا مغرب. وقتی یه روایتی دیگه داشته این را بیان کرده، فرموده غروب لا تغرب حتی یغرب کرسیها. کرسیها یعنی چی؟ یعنی وقتی که خورشید تو افق پایین میره دیگه نمیبینتش آدم، همون لحظه از طرف مشرق یه سرخی بالا میاد و میاد از روی سر میگذره و میره طرف مغرب. وقتی که از سر گذشت اون کرسیه هاست.